چه چیزی وقتی دنیا رو برای دو نفر تیره و تار میکنه باعث میشه قلبها دوباره به هم نزدیک بشن؟ یک دروغ؟ یک اشتباه؟ یا شاید فقط یک انتخاب اشتباه که به هزار درد منتهی میشه؟ در دنیای پر از دلتنگی ها وقتی راه ها به هم میرسن چه کسی آخرین بار در درون قلبت خواهد ماند؟ این داستان امروز درباره یک عشق پر از چالش، اشتباهات و دروغ هاست. طناز و خادی، دو نفر که زندگیشون به شکل غیر قابل باوری به هم گره خوردن، اما آیا این بار میتونن دوباره همدیگر رو پیدا کنن؟ من هادیم. 23 سال دارم. دانشجوی ریاضی فیزیکم. از اون روز انتخابات میشناسمت. خیلی وقت بود دنبال آیدیت بودم. یک انتخاب که همه چیز رو تغییر داد. اما انتخابشون درست بود. آیا بعد از تمام این اشتباهات هنوز میشه دوباره به هم رسید؟ این داستان تنها در یک لحظه به پایان نمیرسه. بمونید تا بفهمید چه چیزی میتونه دو نفر رو از هم دور کنه، اما چه چیزی باعث میشه دوباره به هم برگردن. داستان زندگیم از جایی شروع شد که اونو دیدم. شاید این داستان از راه‌های ساده و یه رابطه ساده شروع بشه. اما سختی‌ها و چالشایی که باهاش روبرو شدم ساده نبودن. اعتماد الکی به دوستی که فکر می‌کردم براش با ارزش‌ترینم و تلاش و جا نزدن و گریه و قصه برای رسیدن به چیزی که می‌خواستم. اسم من طنازه. 28 سالمه. نزدیک به 10 سال پیش نمیدونم چه اتفاقی افتاده بود. داشتن ماشین‌ها رو میگشتن. ما هم برای دیدن مادر بزرگم باید میرفتیم روستا. ماشین ما رو هم گشتن. این بین من از یکی از سربازا خیلی خوشم اومد. یهو نگاهمون به هم گره خورد. اصلا نمیدونستم از کدوم شهر، سرباز یا چی. بابام در آن واحد گازشو گرفت و رفت. تو تمام مسیر یه حس بد، یه حس حسرت از دست دادن، نمیدونم اسمشو چی بذارم. به هر حال حس خیلی بدی بود. اومدم خونه و با اینکه خیلی تو فکرش بودم ولی به خودم گفتم چقدر ابلهی تو. میخوای باز اینو کجا ببینی؟ شهر به این بزرگی؟ همون فکر ذهنمو درگیر کرده بود. ولی خب بعدش با خودم گفتم من که دیگه نمیتونم ببینمش. پس چه بهتر که از ذهنم بیرونش کنم و دیگه بهش فکر نکنم. نمیدونم دقیقاً چقدر بعدش، فقط یادمه یه انتخاباتی بود که منم به عنوان کاربر رفتم. وقتی گروهمون رو انتخاب کردن، در اوج ناباوری باز با همون لباس دیدمش. اما این دفعه ریش داشت، برای همین سخت شناختمش. نمیدونستم چی کار کنم، چی بگم، باورم نمیشد. قرار بود کل روزو برای اخذ رأی بریم یه روستایی و اون روز کلاً با هم بودیم. سوار یه ونی شدیم و اونم روی صندلی جلویی نشست. وقتی رسیدیم انقدر سوتی دادم که حد نداشت. هیچ کدوم از کارامو درست انجام نمیدادم. تو فکرم پسره بودم. با خودم میگفتم چطور دوباره دیدمش. انقدر زایه نگاهش میکردم که متوجه نگاهم شد. میدونستم منو نشناخته. اون موقع فقط من عمیق نگاهش کرده بودم. اون تو یه لحظه منو دیده بود و محال بود یادش بیاد. خلاصه نگاهم کار دستم داد و موقع نهار بهم گفت انقدر نگاه کردی؟ بالاخره شناختی؟ انقدر خجالت کشیدم که سرمو انداختم پایین و شروع کردم با انگشتام بازی کردن و هی با خودم میگفتم خاک تو سرت. خلاصه بگم اون روز هیچ واکنشی نشون نداد نامرد و روز تموم شد. فقط من ازش پنهانی یه عکس گرفتم تا به دوستم نشون بدم. 2 دوست صمیمی داشتم به اسم ریحانه و فرزانه. ریحانه هم اون روز کاربر بود. شب بهش گفتم من دوباره اون پسره رو دیدم. آخه قبلا جریانو به ریحانه و فرزانه گفته بودم. ریحانه کلی ذوق کرد و بهم گفت دیدی بهت گفتم؟ اگه خدا بخواد بازم سر راهت قرارش میده. گفتم چه فایده؟ رفت و اصلاً بهم محل نداد. خودش دید که چقدر دارم نگاش میکنم. راستی ازش عکس گرفتم. گفت زود باش عکسشو بفرست. عکسشو دید سریع بهم زنگ زد و با جیغ و داد گفت دیوونه من اینو میشناسم. با خوشحالی گفتم از کجا میشناسیش؟ گفت این پسر نظامی نیست ولی گاهی میاد تو ارگانهای مختلف کار میکنه تا چند ماهی از سربازیش کسر بشه.
ریحانه تو کارهای انتخابات شرکت میکرد، پوسترهای تبلیغاتی درست میکرد، اسم اون پسر که هادی بود رو میشناخت. ریحانه باعث شد منم کاربر بشم. خلاصه رفتیم به مرحله‌ای که چطور میتونیم اینستاگرامش رو پیدا کنیم. ریحانه چند باری تلاش کرده بود اما موفق نشده بود. البته که منم نمیخواستم پیامش بدم، هیچ وقت این کارو نمیکردم. اما نمیخواستم بیخیال بشینم. من واقعا دوستش داشتم. رفتم دانشگاه، شاید 2-3 هفته بیشتر از دانشگاه رفتنم نگذشته بود که یه شب دیدم یه پیج با عکس پروفایل همون پسر به هم پیام داد. سلام، خوبی؟ شما تو گروه ما کاربر نبودی؟ اینم بگم که من روز انتخابات یه عکس از خودم گرفته بودم و اونو پروفایل اینستاگرامم گذاشته بودم به امید اینکه فرجی بشه و هادی پیدام کنه. شاید باورتون نشه، دستام شروع کرد به لرزیدن از استرس زیاد. گفتم بله بودم، چطور مگه؟ بدون مقدمه گفت من ازت خوشم میاد. اینستا رو مدت‌ها زیر و رو کردم و تمام اسمای تنراز با آیدیای متفاوت رو سرچ کردم تا یهو از رو عکس پروفایل شناختمت. ذوق داشتم ولی اصلا نمیخواستم به روی خودم بیارم که از اینکه پیامم داده چقدر خوشحالم. گفت من هادیم، 23 سالمه، دانشجوی ریاضی فیزیکم و توی سپاه آشنا دارم. گفتن یه سری کارا کنم، اونا بهم 4 ماهی کسری میدن و من سرباز نیستم. همون چیزهایی رو گفت که ریحانه گفته بود. همون شب به ریحانه پیام دادم و گفتم هادی آیدی منو پیدا کرده و میگه بهم حس داره، چی کار کنم؟ گفت این همه مغزمو خوردی که چی کار کنم هادی رو پیدا کنم؟ حالا که با پای خودش اومده ناز میکنی؟ گفتم میترسم زود قبول کنم، فکر کنه دختر بدیم. خلاصه 1-2 روز گفتم باید فکرامو کنم و بعد قبول کردم. ریحانه و فرزانه که دخترمو بودن و از دوستای نزدیک من از این موضوع با خبر بودن. خلاصه رابطه ما شروع شد و این رابطه 6 ماه به زیباترین شکل ممکن پیش رفت. تمام دوستای دانشگاه هم میگفتن هادی چقدر خوشتیپه، خوش به حالت که باهاشی. هادی رو من خیلی غیرتی بود. همیشه حواسش بود که کجا میرم و چی کار میکنم. 2-3 باری موقع برگشت از دانشگاه دیدمش. حتی یک کلمه هم حرف نامربوط از دهانش در نمی اومد، چه برسه به رفتار. بعد 6 ماه گفت شماره مامانتو بده من باش صحبت کنم. گفتم جدی؟ آره میخوام خانم خونم باشی. این 6 ماه کافی بود تا بشناسمت. خیلی خیلی خوشحال بودم. ضربان قلبم رو 1000 بود. من هادیو دوست داشتم و آرزوم بود زیر یه سقف باهاش زندگی کنم. همونطور که گفتم دوستی من و فرزانه به سالها پیش برمیگشت. از دوران کودکی با هم بزرگ شدیم. تمام رازها رو به هم میگفتیم و از همه چیز هم با خبر بودیم. من به فرزانه اعتماد کامل داشتم و اونو مثل خواهرم میدونستم. همیشه وقتی مشکلی داشتم اولین کسی که بهش زنگ میزدم فرزانه بود. هر موقع خوشحال بودم فرزانه و ریحانه اولین کسایی بودن که شادیمو باشون تقسیم میکردم. اما در پس این رابطه دوستانه حسادت پنهانی در دل فرزانه رشد کرده بود. تا قبل از رابطه با هادی اینجور نبود. بعد از اومدن هادی تو زندگیم و شکستی که فرزانه از کسی که دوستش داشت خورده بود، رابطه عاشقانه ما حال اونو بد کرده بود. چند روز قبل از خواستگاری هادی به هم زنگ زد. برو فلانجا منتظر بمون، میخوام بیام برات لباس بخرم، روز خواستگاری بپوشی، میخوام خودم این لباسو برات بخرم. همون روز فرزانه نقشه شومی کشیده بود تا نذاره من و هادی به هم برسیم. من هر چقدر منتظر موندم هادی نیومد. زنگش زدم جواب نداد. چندین بار پیام دادم جواب نداد. اولش ترسیدم، گفتم نکنه اتفاقی براش افتاده. بعد از چند دقیقه پیام داد از اینکه با 2 نفر در ارتباطی چه حسی داری؟ ماتم برد. دستم رو صفحه یه گوشی قفل شد. گفتم یعنی چی؟ چی میگی؟ منظور چیه که میگی چه حسی داری که با 2 نفر در ارتباطی؟ من مگه با کی ارتباط داشتم؟ اونم دیگه جواب نداد و من توی یه شرایط احساسی بدی گیر افتاده بودم. از اونجایی که آدم خیلی استرسی هستم، اصلاً نمیتونستم خودم رو جمع و جور کنم که بخوام از اونجا برم بیرون. دست و پاهام یخ کرده بود و فشار عصبی خیلی زیادی رو تحمل میکردم. اما خب باید میفهمیدم چه اتفاقی افتاده. یه خورده آب به سر و صورتم زدم.
یه خانومی که دید حالم بده یه شکلات بهم داد و گفت فکر کنم فشارت افتاده عزیزم. خلاصه یکم که حالم رو به راه شد حرکت کردم. اصلا نمیدونستم چه اتفاقی افتاده، اونم که هیچ جوابی به هم نمیداد. این وسط مامانم هی میپرسید پس کی میخوان بیان خواستگاری؟ تو به من گفتی، منم رفتم به بابات گفتم. بهش گفتم تو رو خدا سوال نپرس، یه مشکلی برای هادی پیش اومده، فعلا تاریخ خواستگاری رو نمیتونم بگم. با یه مکافاتی خانوادم رو مجاب کردم که فعلا شرایطشون نداره بیاد خواستگاری. اینقدر نادون بودم که این مدت هم به فرزانه هم به ریحانه پیام میدادم. البته که ریحانه تقصیری نداشت، هنوزم که هنوز دوستمه. اما فرزانه از همون روز هادی هی بهونه می آورد که کار داره و نمیتونه پیام بده. اینقدر زنگ زدم تا بالاخره جواب داد و گفت دوست صمیمی تو بهم گفته که تو با یه پسر دیگه صحبت میکنی و حتی تو رو با اون دیده. من مات مونده بودم. گفتم منظورت چیه؟ من اصلا با کسی نبودم. یهو فکرم برگشت به یه هفته قبلش که یه پسری از اقوام خیلی به من علاقه داشت. چندین بار بهم پیشنهاد داده بود و من یه ماهی با این آدم سرسری صحبت کرده بودم قبل از اینکه هادی رو بشناسم. دیدم اصلا هیچ علاقه‌ای بهش ندارم. پیام دادم و خیلی رک بهش گفتم ببین من اصلا تو رو دوست ندارم و نمیخوام با زندگیت بازی کنم. بهتر این رابطه رو تمام کنی. این مدت هم که پیام میداد در حد یه 7-8 بار بود. بیشترم نبوده. و از سمت من هیچ علاقه‌ای نبوده. اونم گفت اگه دوست نداری دیگه مزاحمت نمیشم. اما دقیقاً 1 هفته قبل از اینکه هادی و خانواده‌اش بیان خواستگاری، این آقا که اسمش عرفان بود پیام داد. هنوز نظرت همونه؟ گفتم ببین آقا عرفان، من قبلا هم بهتون گفتم من هیچ حسی به شما ندارم. پس یه چیزی بگم. گفتم بگو. موقعی که با هم صحبت میکردیم من یه گردنبندی رو برای شما خریده بودم. ولی چون رابطه رو تموم کرده بودیم روم نشد بهت بدم. الان میخوام که بیاین گردنبند رو ازم بگیری. دلم نمیخواد این گردنبند کنار خودم باشه. وقتی برای تو خریدمش میخوام بدمش به تو. من گفتم نمیخوام، آخه یه گردنبند نقره است. بعدش به یه نیازمند اگه اذیت میشی یا بفروشش. نه خواهش میکنم خودت بیا بگیر تا خیالم راحت بشه که به دست خودت رسوندمش. خودت هر بلایی میخوای سرش بیار. بنده خدا عرفان آدم بدی نبود، اما من دوستش نداشتم. اونقدری بهش اعتماد داشتم که میدونستم کار بدی نمیکنه. برای همین اعتماد کردم و با ریحانه و فرزانه رفتم که گردنبند و ازش بگیرم. فرزانه یواشکی همونجا از من عکس گرفته بود. من اسکرین شات تمام پیاما رو برای هادی فرستادم اما باور نکرد. گفت تو دروغگویی؟ اگه این حرفایی که میگی راست باشه چرا از اول ماجرا به من نگفتی؟ تو پنهونکاری میکنی. حتما باز دیدیش. من هرچی زنگ زدم به فرزانه که بدونم دلیل این کارش چی بوده جواب نداد. به ریحانه گفته بود اصلاً به من زنگ نزنه و دوستی چندین ساله ما سر حسادت فرزانه نابود شد. یعنی الانم که دارم این داستون رو تعریف میکنم هنوز نمیدونم چرا این کارو کرد. کاری که بعد از مدتها چوبش رو خورد، اونم به بدترین شکل ممکن. متاسفانه با یه پسری در ارتباط بوده که این پسر ازش عکس‌های متفاوت میگرفته با پوشش‌های متفاوت. بعد از یه مدت ازش رابطه میخواد و اونم قبول نمیکنه و پسره تمام عکساشو تو گروهایی که خانوادش بودن پخش میکنه. بعدش هم فرزانه یه خودکشی ناموفق داشت که آبروش بدجوری رفت. خلاصه برگردیم به موضوع رابطه من با هادی. هادی رابطه رو با من تموم کرد و گفت دیگه نمیخوامت. من 1 هفته به بدترین شکل ممکن گریه می کردم. اینقدر این مدت لاغر شده بودم که از استرس زیاد دستام یخ می کرد. مامانم متوجه موضوع شده بود. ولی من روم نشد به مامانم بگم فرزانه این کارو کرده. اما ریحانه تمام ماجرا رو می دونست. ناراحت شده بود و رفته بود تمام ماجرا رو به عرفان گفته بود. تا اینکه عرفان بهم پیام داد و گفت ریحانه همه چیزو به هم گفته. من حاضرم بهت کمک کنم و همه چیزو درست کنم. تناز با خود فکر می کرد آیا این کمک واقعاً میتونه راه حلی باشه
یا شاید فقط یک مسیر دیگه برای اشتباهاتی که از دست رفته باشه؟ چه چیزی این داستان رو پیچیده تر میکنه؟ آیا طناز میپذیره که کمک بخواد یا سرنوشتش رو به دست خودش میگیره؟ این داستان هنوز به اوج خودش نرسیده. منتظر قسمت بعدی باشید. سپاس از شما که با ما همراه بودید و این داستان جذاب رو دیدید. امیدواریم که درگیر این سفر احساسی شده باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید، فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و زنگوله رو فشار بدید تا از قسمت‌های بعدی داستان مطلع بشید. قسمت بعدی این داستان به زودی منتشر میشه، پس حتما دنبال کنید و هیچ چیزی رو از دست ندید. نظر شما برامون خیلی مهمه. نظراتتون رو پایین همین ویدیو بنویسید و با دوستانتون به اشتراک بذارید.